سلام علیکم. اگه کسی پرسید بگیم کمال ندید. چشم. کمال، دو نفر دارن دنبالت میگردن. چرا دنبالم میگردن؟ نمیدونم. هر آن ممکنه پیداشون بشه. بهتره تو شلوغی بزنی به چرچ. ماشینه گذاشتم جلوی در خشکی خبره. معذرت میخوام، بهتون تبریک میگم به خاطر اینکه اون خواننده رو سنگ روی یخ کردین. این دسته گل تقدیم حضورتون میکنم و این شاخه گلم به خاطر صدای قشنگت و اون چشای سحرانگیزت که به من دوخته بودی. من شما رو نمیشناسم، اشتباه میکنین. ممکنه به نظر شما اینطور باشه. چرا که نباشه؟ تو همش به من نگاه میکردی. شاید اتفاقی چشمم افتاده، من که یادم نیست. وای اینقدر هیجان زده شده بودم که نگین، نکنه مردم مسخرم میکردن. مگه غیر از ما دوتا کسی دیگه هم تو سالن بود؟ شما دارین مسخرم میکنی. اشتباه میکنی جون شما. این حرفا کدومه؟ چشم هم بزنی اسم تو اون بالا بالاها میبینی. کسی چه میدونه، شایدم آخرین شب خوانندگیم باشه. ای بابا شکست نفسی نکن. سلام آقای کمال. سلام حجت خان. مثل اینکه امیر ما رو میشناسی هم؟ آره همین الان این افتخار نصیبم شد. ببینم میدونی چه بلایی سر ما آوردی؟ بهترین خواننده ما از دست دادم. میدونی حالا چیکار باید بکنم؟ آره مثل اینکه میدونم. منو میخواین جواب کنم؟ بله تو رو از دست کار جواب میکنم و به عنوان خواننده اول استخدامت میکنم. خب اشکالی نداره، اما ما میتونیم بفهمیم این خانم دستمزدش چقدره؟ تو اول چقدر میگرفتی؟ شبی 100 لیره قربان. من شبی 500 لیره میگیرم. این که خیلی کمه حجت. من فکر میکنم این جیگرطلا بیشتر از اینا بیارزه. ولی خب 1500. چرا میزنی تو سر مال؟ من خودم 2000 تا میدم. درارم بگیر خیرش ببینیم. من برم دنبال همون خواننده خانم. متشکرم آقا، خیلی ازتون متشکرم. اینقدر تشکراتو حیف و میل نکن طلا، بذار به موقعش مصرف کن. خب بگو ببینم کجا میخوای بری؟ منزل.
خب پس من تو رو میرسونم خونه که تو را راجع به کارمون صحبت کنیم. خیلی متشکرم. باشه تا 5 دقیقه دیگه حاضر میشم. نازتون شیر شورانه. مامانیا شبتون بخیر. شب بخیر. شش هم بزنی اومدم. مرغ ساده تو سر دشه هست، باید تا مرغ نپریده بندازم تو قفس. داشتم دنبالت میگشتم، کجا بودی؟ نفهمیدم بالاخره جریان چی بود؟ یکی ما رو لو داده که تو مزرعه جنسی قاچاق داریم. آره عباس حتما تنش میخواره. چیزی نمیتونه پیدا کنه. فردا با وکیلمون میریم پیش بازپرس. من حاضرم. چند دقیقه شد؟ 4 دقیقه و 43 ثانیه. بابا ای والا سلام اینقدر خوشگل. خب بسگیری را جولا گلا. این طرفو درست کرده. چیزه میگه که قدر زرگر شناسن، قدر جوهری اینا رو اینقدر مرکب به خوردشون دادن که خودشون هم سیاه شدن. راست میگی. حالا قراره تو کدوم کاباره بخونم؟ کدوم کاباره؟ مگه نگفتی شبی 2000 لیره بهت میدم؟ آره یه چیزی پروندن. کافه مافهی تو کار نیست دختر. قمار کردیم و باختیم. قمار کردی؟ چه قماری؟ پوکر که بلد. دست خالی بلوف زدم. حجتم گفت دیدم. امشب شانس نیورده. نه خیر، تو بازنده نیستی، بازنده منم. ناراحت نشو جیگر طلا. تازه اول کاره تموم نشده. دست بعد شانس میارم، پولمو که در میارم هیچی، یه چیزی برنده بیشتر. من نه جیگر طلاتم نه قمار بازم. حالیت شد؟ صاحب کن میره کجا؟ وای دختر. منم آخ برو پی کاره. میگم صاحب کن. صاحب کن گوش کن، من همونجور که کارت خراب کردم خودم درست کار خودتو درست کن. صاحب کن ببینم این بند توربون کوتاه در میره. ببینم تو اصلا منو میشناسی؟ شناختم، خوبم شناختم. باور کن از سگ پشیمون ترم. ببینم حالا چه جوری میخوای بری؟ پیاده. مگه خونت نزدیکه؟ نه خیر، خیلی هم دوره. آخه این وقت شب درست نیست پیاده بری خونه دختر. سرکار قمارباز باعث میشین که من پیاده برم. پاش ریختتو ندیده بودم. درسته که میگم قماربازا خسیسم هستن. مگه من گفتم پیاده شی؟ خودت رفتی پایین. خدا رو شکر کن که پول ندارم، ولی سوار ماشینت نمیشدم. اتفاقا همه بی پولا به پست من میخورم. بریم سوار شو تو پشیمون بشم. ببینم هنوزم از من دلخوری؟ دلخورم؟ اگه بدونی تو دلم چی میگذره؟ آره بعدم نمیاد بدونم. متاسفم، تربیتم اجازه نمیده بگم. دیده؟ ببین خانم با تربیت گوش کن مثل این که ما دوتا پیش و مرام به هم میخوره. خدا ما رو واسه هم ساخت. اگه خدا ساخته بهتره خرابش کنه. ببین خانم با تربیت یه شب بخیر خوشکن به ما نمیگی؟ دفعه دیگه که خواستی قمار کنی رو زندگی کسی قمار نکن. هیچ میری. خدا از تایی دلت بشنفه. اون کی بود مادر؟ همون کسی که این گلا رو داده. اگه میشناختمش دلم نمیسوخت. به خاطر اون لعنتی کارم از دست دادم. هرچند زیادم از دستش عصبانی نیستم. اصلا آدم عجیب غریبی بود. پس حالا چی میشه دخترم؟ ناچارم فردا برم دست به دامن حجت بشم. چاره ای ندارم. تو اینجا چی کار میکنی؟ اومدم با حجت صحبت کنم. نمیشه. اما اگه تو بخوای میشه. کارا رو خراب کردی. الان 1 ساعت پای تلفن داره قربون صدقه اون خواننده میره. مگه خواننده قحطه؟ اگه نتونه راضیش کنه کاباره بسته میشه. این حرفا چیه؟ مگه من مردم؟ من میرم تو، اگه عصبانی شد بگو اونو ندیدم باشه. اون دختره رو بیرونش کردم عزیز دلم. اگه پاش اینجا بذاره قلمای پاش خورد میکنم. تو چجوری اومدی تو؟ نه با تو نبودم سر نازم. تو پاتو نمیتونی بذاری اینجا. نه با تو نبودم سلطان قلب من. تو ستون و پایه این کابره هستی. یکی اومده تو که نمیخوام ریخت ناختشو ببینم. منو میگید؟ اون دختره اگه پاشو بذاره اینجا استخوناشو خورد میکنم. یه سری بهت میزنم. آره هر چی تو بگی مینویسم. باشه هر چی تو بگی میبوسم. آره قربونت دم الهی. عزیزم این خبر مال خودته. آره عزیز دلم خداحافظ تا بعد از ظهر. قربونت تو از دور میبوسم. باشه تو با اجازه کی اومدین تو؟ چیزه من میخواستم که من به خاطر جریان دیشب که بفرمایید
میخواستم برای اون خواننده جوونی که دیشب آواز میخون بهتون تبریک بگم. کدوم خواننده جوون؟ آها امل؟ بله خانم امل، اگه امشب ایشون برنامه اجرا میکنن میخواستم خواهش کنم یه میز بزرگ 20 نفره روبروی سن رزرو کنم. بسیار خوب. یه میز بزرگ 20 نفره. چقدر میشه؟ چیزه پس من میرم. صبر کن ببینم. تا چی می‌خواستی دختر؟ چون شما خیلی به من کمک کردین اینه که فکر کردم عوض اینکه جای دیگه برم و 2000 لیره بگیرم. حالا 205 لیره بیشتر نمیدم. بفرمایید. ببخشید می‌خواستم بدونم خانم امل امشبم برنامه دارن یا نه؟ حتما. برای چی می‌پرسین؟ دیشب من خیلی لذت بردم. امشبم می‌خوام با تمام دوستان بیام و برنامه‌شو ببینم. لطفاً اسمتون؟ اونجا جلوی من وانست دختر. نگفتم برو. بشین جناب. بشین. بله یه میز 10 نفره؟ خیلیتون راحت بشه. جلوی سه؟ بسیار خوب. خدا گفته بودیم شاید 500 لیره به تو. زیادش دیگه. این تلفنم ما رو زاون. بفرمایید. روز بخیر. میخواستم بگم که چی باید بگم؟ بابا میز بگو. میز میخوام. میز به میخوام. شرطی که خانم امل برنامه داشته باشه. آره میزش بزرگ باشه قشنگ پایه داشته باشه. امل برنامه داشته باشه. البته که داره. یه میز 15 نفره براتون میذارم. به نام خانم دست و دل باشه. اطاعت. خب کجا بودیم؟ کجا بودیم؟ بشین بگم یه شربتی چیزی برات بیارن. بشین جناب بشین. دیشب تا چقدر رسیدیم؟ شما گفتین که آخرش 1500 لیره. بله گفتم 1500 لیره. بله بفرمایید. شنیدم یه خواننده خوشگل و خوش صدایی دارین. اگه امشبم میخوره یه میز 30-40 نفری با پیمان جور بخورید. ببین امیلی جان با 2000 تا چطوری؟ 2000 تا؟ به اسم بایرون فرد تجلی. بله ردیف جلو. بله ساعت 11 شروع میشه. خواهش میکنم. خدافظ. مثل اینکه کارتون داره راه میفته. 2500 تا بازم حرفی داری؟ منو مسخره نکنی. خیلی خوب 3000 تا. بعد سن دارم بالاتر نمیدم. بیا قرارداد امضا کن. بیا. کمال یکتا. کمال یکتا. کمال یکتا. کمال یکتا. کمال یکتا. یکتا. دیوونه یکتا. آقا یکتا. همه چی یکتا. امیل یکتا. وای خدا بدادم برسه. نوبتت رسید. خب ببینم چی کار میکنی. سنگ تمام میذاری؟ به امید خدا. Seni seviyor, gülen gözlerin var ya, bana hayat veriyor. Neşemde, kederimde, her şey senin elinde. Sen de seni severdim, olsam benim yerimde. Gelmesen bile yine gönlüm seninle. Nerededir diye, kimledir diye dert etme kendine. Gelmesen bile, görmesen bile yine gönlüm seninle. Nerededir diye, kimledir diye dert etme kendine. Dost mu bir yabancı mı? Gerçek mi yalancı mı? Sonu nasıl bitecek? Tatlı yoksa acı mı? Neşemde, kederimde, her şey senin elinde. Sen de seni severdim, olsam benim yerimde. Görmesen bile yine gönlüm seninle. Nerededir diye, kimledir diye dert etme kendine. Görmesen bile yine gönlüm seninle. Nerededir diye, kimledir diye dert etme kendine. وقتش رسیده کمال. تو برو من بعدم میام. جنسا رو ببرین تو انبار بشیر خالی بکنیم. من بهش گفتم. خیلی خوب خوش بود. قربانم.
خواننده‌ای که دیشب صحبتشو کردیم تبریک میگم. میخوام خواهش کنم یه میز 20 نفری جلوی سن برای من رزرو بفرمایید. پس این کلک‌های تو بوده. اینه. ولی بیشتر میارده. یه دقیقه یالا بپروانه جگر حالا. نفهمیدم چی شد؟ حجت بهم گفت چه کلکی بهش زدی. باور کن وقتی برگشتم حاضر بودم شبی 100 لیر بگیرم. پس اون کلکا نقشه تو بوده ها؟ اون 3000 لیره میتونیم امشب خرابش کنیم یا نه؟ حجت هم ببریم ممکنه بد بشه. باشه. بفرمایید حجت خان. کجا میخوایم بریم؟ میریم 3000 تایی رو که از شما گرفتیم خرجش کنیم. در واقع من به شما کلک زدم. خواننده قبلی شبی 10,000 لیر میگرفت، ولی من با تو شبی 3,000 لیر قرارداد بستم، اونم 1 ساله. پس شما به ما زدیم. ما به وقتش میزدیم. سلامتی خانم. سلامتی. جلوب نچه. بده این بفرمایید تک‌خال همه خواننده ها. توجه کنید تک‌خال همه خواننده ها. توجه در منکرش لرم. از هر دوی شما تشکر میکنم. امشب بهترین شبی بود که در تمام عمرم داشتم. نجی ریخته خوشی میکنه. جوله میخواین از محل بیرونم کنم بریم. جوله از پنجره سلام یادت نره. بریم. داره ظاهر میشه. خداحافظ. اون دختر باب دندونتون نیست رفیق. پس باب دندون جنابالیه. من از فکر نکنم، به خاطر خودم نمیگم. اونی که من شناختم یه چیز دیگه است. اون با زندگی تو جور در نمیاد. ولش کن بذار راه خودش ادامه بده. باعث ناراحتی اون نشد. خوشبختش میکنم. قول بهت میدم. هیچی. بیا با هم بریم. آخه این وقت شب بهت احتیاج داره. به من که اعتماد میکنی نه؟ نمیدونم. خسته شدیم دیگه. صبح شد. منو نمیرسونی خونه؟ چرا اومدیم اینجا؟ میدونی که کشتی ها وقتی گرفتار طوفان میشن به بندر پناه میبرن. اینجا هم بندر منه.
مگه زیاد گرفتار طوفان میشی؟ بعضی وقت خدا رحمت کنه پدرم. اون تو دریای مازندران ماهیگیری میکرد. تو میدونی دریای مازندران کجاست؟ آره، شمال ایران دریای مازندران. مرحبا به اون سواله. من بچه اون طرف ها. یه خود از خودت برام بگو، از گذشتت. میخوام تو رو بیشتر بشناسم. خیلی غرقاتی دور و درازه. خب هر چی یادته بگو. دریای ما این دریای شما همیشه موج داره. خوشمزه ترین ماهی‌ها و بهترین خاویار دنیا مال ایرانه. خیلی پربرکته. اما این دریا بعضی وقتا به قدری طوفانی میشه که عزیزترین کسی آدم ازش میگیره. پدر منم قربونی دریا شد، رفت و برنگشت و تنها بازمونده فامیلمون که من و مادرم بودیم بی سرپرست موندیم. من یتیم شدم، مادرم هم بی شوهر. نه پول داشتیم نه کسی رو که بهش پناه. مادرم تو اصفهان یه فامیل بود. چند ماه بعد رفتیم اصفهان. یکی از روزا مادرم با یه مرد غریبه وارد خونه شد. اونو تا اون وقت ندیده بودم. مادرم اومد جلو و گفت کمال، از امروز این آقا پدرته. از مرگ پدرم هنوز 1 سال نگذشته. بعد از خونه فرار کردم و چون علاقه به رانندگی داشتم رفتم شاگرد رانندگی شدم که اصلا نمیشناختمش. اون خیلی بهم محبت کرد و چون منم استعداد داشتم از تمام فوت و فن‌های موتور سر درآوردم. خلاصه تمام ایران گشتم تا اینکه کم کم خودم نشستم پشت فرمان. صاحب ماشین جنس قاچاق حمل می‌کرد، از ایران به ترکیه، از ترکیه به ایران. یواش یواش منم آلوده شدم تا اینکه یک کامیون خریدم و تنهایی این کارو ادامه دادم. یک کامیون به 2 تا کامیون، 2 تا کامیون به 10 تا کامیون تا حسابی کارم بالا گرفت. بعد قاچاقو ول کردم اومدم استانبول موندگار شدم. یواش یواش کارهای عوضی رو کنار گذاشتم. خلاصه 2 چیزه که هیچ وقت یادم نمیره. یکی مادرم، یکی هم دریای خزر. از دریا نتونستم فرار کنم برای اینکه گورستان پدرم. از هر چیز زن فرار میکردم به خاطر کثافتکاریای مادر. اما حالا تو رو دوست دارم. اون چشای قشنگت مثل دریا موج میزنه، همه چی رو از یادم میبره. منو که تنها نمیذاری. این چی؟ زندگی گذشته. خب اینطوری بزرگ شدم، چی کار کنم؟ دور و برم پر از رقیب و دشمن. بدون این نمیتونم زندگی کنم. تو رو خدا اینطوری به من نگاه نکن. چرا گریه میکنی؟ تو زندگیت آدمی ندیدی که اسلحه داشته باشه؟ شنیدم. تو حالا اسم حسن بیدل رو شنیدی؟ آره شنیدم. میگن یه زمانی گردن کلاه بوده. چطور مگه؟ من دختر اون هستم. وقتی که مرد از توی تنش 37 تا گلوله در آوردن. آدم خیلی خوبی بود. مادرم عاشقش بود. اما یه روزمون بدون ترس و دلهره نبود. همیشه منتظر خبر بد بودیم. گرفتنش، کشتنش. اون وقت تو دلت میخواد من دوباره برگردم به همون روزا. کمکم میکنی؟ هر کاری ازم بخوای مضایقه نمی کنم، حتی اگه جونمو بخوای. قربونت. قربون کماله. خب دیگه همینجا از هم جدا میشیم. کمال چیزه، تو کجا داری میای؟ معلومه خونه شما جیگر طلا. نمیشه. چرا؟ مادرم هست. خب باشه، میخوام تو از مادرت خواستگاری کنم. منو؟ تو حالا کجا بودی دختر؟ سلام مادر. خیلی ببخشین منو. این همون کسیه که همون آقاییه که صحبتشو کردم. سلام مادر. یه هوا بی موقع است ولی خب دیگه دل زدیم به دریا و خدمت رسیدیم.
خدا رحمت کنه رفتگان خاکو. بابا میگفت دهم به خیر، حاجت هیچ استخاره نیست. قربون کماله. پاشو وایسا، نشستنی نداریم. تا وقتی من نشستم و دارم چای دارچین میخورم تو مثل شاخ شمشاد وای میسی اونجا و ما رو دید میزنی. یالا برو تا پشیمون نشد. با اجازه شما نوکرتم. خیلی خوش اومدی آقا کمال. جوله سلامت. امیل کجا هستی؟ قربونت برم. اومدم مادر جون. سه جلد اولته. عکس چرا این ریختیه؟ میزان فیلی کرده. خودت به از عکستی ولی به کسی نگیا. راستی ببین امروز ساعت 1 بعد از ظهر تو رستوران مرحبا منتظرتم. یادت نره. چی شده؟ گیر افتادیم. موقعی که داشتم جنسالو تو انبار بشیر خالی می‌کردم مأمورین سر رسیدن منو فرار کردن. خب باشه ما که چیزی نداشتیم قایم کنیم. لابلای جنس هروئین پیدا کردن. هروئین؟ چی داری میگی؟ چی گذاشته؟ رانندش کی بوده؟ جواد آرمان، همون پسری که موهای بوری داره. تو آگاهی هم اسم تو رو گفته. اسم مأمور. بیا نگاه کن تو باور کنی. دفتر پرسیدن تو کلوبم سراغتو گرفتن. کی ممکنه این کار کرده باشه؟ شاید کار عباس باشه. سر اون تریلیه که باش قطعه شد. حتما جوادم اون تیر کرده. و الا چرا باید تو آگاهی اسم تو رو بیاره؟ بیا هواپیمایی رو تا 1 ساعت دیگه حرکت میکنه. اما من باید سری به ایمیل بزنم. مگه دیوونه شدی کمال؟ اگه الان بگیرنت دستشم 10 سال میری زندون. توجه فرمایید مسافرین محترم پرواز 311 شرکت هواپیمایی میلادی من دیگه تو نمیام. هر چیزی زودتر برای انجام تشریفات گمرکی به سالن گمرک تشریف بیاورند. بیا همه کلیدا اینجاست. فکرشو نکن کمال. از روم یک وکالتنامه برام بفرست و کارا جور شد فوری خبرت میکنم. ببین چی میگم. من با ایمیل سر ساعت 1 تو رستوران مرحبا قرار دادم. تو جریان واسش تعریف کن. هر چی که هست بگو. خب باشه. بذار چند خط واسش بنویسم. برای جواد پول بدار. خوب باهاش صحبت کن. بگو اگه جرمو به گردن کمال بندازه بعد از اینکه آزاد شد نونش تو روغنه. پیغام شما رو بهش میرسونم. یک دسته گل رز برای من بگیر. چیزی که لایق خانم امیل باشه. چشم قربان. تو هم شطور دیدی ندیدی؟ برو. چند دقیقه منتظر بمونه بهتره. شما باید دوست کمال باشین نه؟ بله از طرف اون برای شما یک پیغام آوردم. خیلی معذرت میخوام که دیر کردم. بفرمایید خواهش میکنم. کاری براش پیش اومده؟ میدونستم که گل رز دوست داریم. خیلی متشکرم. نه موضوع خودش برای شما نوشته. اگه سوالی داشته باشین بعد من به شما جواب میدم. عزیزم این یه خبر ناگواره ولی ناراحت نشو. به من نارو زدن. یا باید میرفتم زندان یا میرفتم خارج از کشور. من دومی رو انتخاب کردم. امیدوارم بعد از مدت کوتاهی برگردم یا اینکه تو بیای پیش من. این نامه رو از فرودگاه برات می‌نویسم. حامل نامه محمود نزدیکترین کس من. میتونی به اون eğitim. چی şudur? Bizim tırlarda eroin bulduk. Cinsi kaçak değil. Kaderin kötü bir oyunu. Beni terk etmeyeceksin değil mi?
تو اولین و آخرین عشق چیزی که هرگز فراموشت نمی‌کنم کمال. Gören de sizi ben ağlattım sadece. Yemeği beraber yiyelim ister misiniz? Halim yok, özür dilerim. Gideceğiniz yere bırakayım sizi. Bu Kemal'in arabası değil. Bana bırak. Her şeyini bana bırak. İşleri ben yöneteceğim. Bir derdiniz olursa beni aramanızı rica ederim. Büronun, kulübün telefon numaraları var. Bir haber bırakmanız yeter. Ben de size arar bilirim. Kemal hiç dönmeyecekmiş gibi konuşuyor. Döner. En kısa zamanda döner. Bize düşen size onun yokluğunu belli etmek. این نامه برای امیل از تهران بهش بدم. هیچ کدوم از این نامه ها نبود به دستش برسید. امیل عزیزم، من به تهران اومدم و در هتل ویتون اقامت دارم. از تهران چند تا پیشنهاد کنسرت رسیده. نظرت چیه؟ نمیدونم چیه. هم از نظر پول هم از نظر شهرت. این برات بهترین تبلیغه که برای کنسرت به تهران بری. مطمئنم تو خوبی منو میخوای حجت. وقتی گفتم نمیدونم تو عالم دیگه ای بودم. هر روز صبح که از خواب بیدار میشن به دلم برات میشه کمال همون روز برمیگردی. مسخرم نکن حجت. فقط میترسم اگر برم تهران از اون طرفم کمال برگرده بیاد ترکیه. برام مزخرف میگم نه؟ نه اتفاقا برعکس. اینو میگم عشق. بهتر از این نمیشه عشق رو بیان کرد. متشکرم. تو یه انسان نمونه ای. اینو بارها گفتم. سلام. خوش اومدید. بفرمایید. با یه گیلاس مشروب چطوری؟ متشکرم. این جریان تهران حقیقت داره؟ بله درسته. حقیقت داره. بی خود قبول کردین شما نمیتونین برید.
چرا نداره حجت خانم؟ من اجازه نمیدم. چی؟ گفتم که من اجازه نمیدم. اجازه نمیدی؟ بله اگه کمالم بود اجازه نمیدم. اما حالا که کمال نیست. کمال نیست، وکیلش که هست. بی خود جر و بحث نکنین. اگه هر دوتونم مخالف باشین من خودم نمیمونم. از بس منتظر موندم خسته شدم. یه مسافرت برام لازمه. شاید از غصه بیام بیرون. پس میخوریم به سلامتی موفقیتمون در تهران. به سلامتی موفقیتمون. در حقیقت غیر از کمال دیگه هیچی برام مهم نیست. آقای کمال یکتا، آقای کمال یکتا، تلفن شما رو میخواد. آقای کمال یکتا، آقای کمال یکتا. متشکرم. شما آقای کمال یکتا؟ بله خونم هستم. بفرمایید تلفن با ترکیه صحبت کنید. خواهش میکنم. متشکرم. خیر باشه ایشون. الو سلام، من محمودم. امروز وکیلمون رو دیدم. جواد جرمو گردن گرفته. حالا میتونی برگردی ترکیه. قربونتون محمود جون، بهترین خبری بود که بهم دادی. با اولین پرواز حرکت میکنم. خب دیگه تو استانبول میبینمت. قربون کماله. همه خبر رو من خیلی را بیار زود برو فروشش. یکم تندتر برو، ممکنه به هواپیما نرسم. از وقتی با کمال آشنا شدم بیشتر به ایران علاقه‌مند شدم. دلم میخواست اگه وقت داشتم جاهایی رو که تعریف کرده بود میدیدم. یه رقم نگه ببینم. چی شده؟ مگه قرار MSN بیاد تهران؟ بله امشب برنامه داره. مگه شما نمیدونستید؟ هم میاد تهران؟ بله. چرا تعجب میکنید؟ بلیط‌های کنسرتش هم فروش رفته. آبیا برمیگردیم هتل. آقایان میخوام براتون یک آهنگ ایرانی بخونم. یک استاد بزرگ، یک آهنگساز خوش‌ذوق این آهنگو برای من ساخته. البته به خاطر یک دوست داشتنی من، دوستی که همشهری شماست. اون کسی بود که ایرانو به من شناسوند، دریای خزر و اصفهانو با همه زیباییاش. میخونم به یاد اون. کماله. باور نمی‌کنم. ببخشید این دوستیه که صحبتشو میکردن، کمال و اینام حلقه های نامزدی مونه. چی حال داره؟ عروس چی منو نمیبوسی؟ امیدوارم پای هم پیر بشیم. برای شما آرزوی سعادت و خوشبختی میکنم. امیدوارم که جا قسم دیگه رو نمیدید. قربان شما. بسیار. خیلی لطف کردی.
ایشالا که از من نمیخواد بسید آواز بخونم. امیدوارم این همبستگی باعث نشه که جلوی پیشرفتش. یه ذره عاشقم باش قد سری سوزم، یه ذره عاشقم باش قد یه دونه ارزم، دلم میخواد که باشی تو مرد خونه من، تو مرد خونه من. یه ذره عاشقم باش قد سری سوزم، یه ذره عاشقم باش قد یه دونه ارزم، دلم میخواد که باشی تو مرد خونه من، تو مرد خونه من. قدر عشقت یه دریا عاشق هستم، دریا همه تو عشقم، یه دنیا عاشق هستم. من عاشقم، عاشق با تو میشم، با تو خواب و بیداری، فقط تو باش با من، بدون که تو خونت کنیزکی داری. خون تموم روزم با اسم تو شروع شه، چشات به جای خورشید طلوع کنه همیشه، میاد که روزی بی تو دنیا برم تموم شه. هزار تو باشی صاحب منم کنیز خونت، برای گریه من پناهی باشه شونت. هزار کنستی عشقو با دست تو ببوسم، اگه نباشه باشه عاشق تو عزیزم، باید به خدا میپوسم. اگه نباشه باشه عاشق تو عزیزم، باید به خدا میپوسم. یه ذره عاشقم باش قد سره سوزم، یه ذره عاشقم باش قد یه دونه ارزم، دلم میخواد که باشی تو مرد خونه من، تو مرد خونه من. یه ذره عاشقم باش قد سره سوزم، یه ذره عاشقم باش قد یه دونه ارزم، دلم میخواد که باشی تو مرد خونه من، تو مرد خونه من. اگه میدونستم که تو اینجایی هرگز اونو به تهران نمیبرم. با همه این حرف من خاطر خوشم. میدونم اونم تو رو خیلی دوست داری. خدایا چقدر خوشبختم، اینقدر خوشبختم که میترسم. مگه آدم از خوشبختی میترسه جیگر طلا؟ همه چی مطابق میل تو میشه. موزیک ای بی وفا. کجا پریدی؟ حاضری با من برقصی کم؟ همین یه کارو بلد نیستم جیونت رو. همین؟ خب من یادت میدم. ای وای. نه خیر دل کنی دختره، ما را چه این حرکات؟ این افتخار رو به من میدی؟ البته برو بریم. حرف من از زبان تو هست
بیان تو بیان تو بیان تو شورم از نوای تو در سرم هوای تو دردم از شفای تو شفای تو شورم از نوای تو در سرم هوای تو دردم از شفای تو دردم از شفای تو شفای تو از دیگه یک هنرمند و این چیزا برطرف کنه. نگاش کن ببین چقدر خوشحال به نظر میرسه. میترسم همین تشویقا رو زندگی زن و شیمون اثر ناجور بزن. بی خود نگرانی، این از اون قماشا نیست. معذرت میخوام یه لحظه ببخشید. بیاد اینجا بریم خیلی داره شلوغ میشه. من آیون خواهش میکنم عشاقو تنها بذاریم. دلم میخواد اون محلیو که بچگی تو توش گذروندی از نزدیک ببینم. راستی دلت میخواد اونجا رو ببینی؟ تنها دوست داشتن کافی نیست. میخوام تو رو با تمام گذشته‌هات بشناسم و حس کنم. ببین فکر میکنم فقط تویی که میتونی منو به زندگی گذشتم برگردونی. اما اگه ناراحت شدی منو میبخشی. بهترین خاویار و لذیذترین ماهی دنیا مال دریای خزره. همینقدر که پر برکت و بزرگه همونقدرم عصبانی و پرجوش و خروشه. همیشه تشنه قربونی عشاق زیادی رو از هم جدا کرد. ولی خزر نمیتونه ما رو از هم جدا کنه. زور هیچ کس برای جدایی ما کافی نیست، حتی دریای خزر. آره تو همین کوچه بود، هیچ چیش عوض نشده. دستگیره در، حسیرها، پنجره ها، سب. چقدر قشنگ. این کوچه ها منو ناراحت میکنه. من سعی میکنم همه چی رو فراموش کنی و با گذشتت ودا کنی. اینو بدون نمیتونم فراموش کنم. هیچ کس نمیتونه مگه ممکن؟ به هر حال دلم میخواد از این به بعد همیشه به فکر خودمون دوتا باشیم. اگه اشتباهی بکنی هرگز نمیبخشمت. هرگز. باشه؟ باشه قول میدم. جدیدمو چاپ کردم. چیز عجیبیه. تو اصفهان تو خیابونا بازم عکسای من پشت مجله ها دیده میشه. نباید هیجان زده باشم. چرا؟ منم از همین وحشت دارم. چی؟ چرا وحشت؟ از اینکه میری صاحب شهرت میشی، مردم دور براتون میگیرن. عشق و علاقه اونا باعث میشه که یه دیوار بین من و تو به وجود بیاد. من از این وحشت دارم. از همین میترسم. تو دیوونه شدی.
تو که نمیتونی هم شهرتت داشته باشی هم منو، باید یکیشو انتخاب کنی. درسته، من با دو چیز ازدواج کردم، با طرفدارام و با تو. اما باید اعتراف کنم که هیچ وقت هیچ چیزو با تو عوض نمی کنم. قربون کمالت. قراردادش میخوام یک هفته دیگه تجدید کنم. امکان نداره، من فردا برمیگردم استانبول. ولی به من چیزی نگفته بودی. بعد از ظهر تصمیم گرفتم. من اونقدر قدرت ندارم که دو تایش رو تحمل کنم. صحنه رو ترک میکنم و میرم زن خونه میشم. کمال وادارم نکرده، خودم تصمیم گرفتم. باور به نظر من تصمیم بی خودی گرفتی. اتفاقا خیلی هم بجاست. حاضری در غم و شادی من شریک باشی؟ آره قربون کمالت، ما که از اولش هم بودیم. میگی نه؟ از حجتان بپرس. من خوشبختیتون رو میخوام. تا حالا تو زندگیم اینقدر خوشبخت نبودم. سلامتی خوشبختی نو. سلامتی قربون همینجور. توجه فرمایید، هواپیمای شرکت هواپیمایی ملی ایران پرواز 750 ممکنه مقاومت کنن. صلاح نیست تو بانک حادثه رخ بده. توجه فرمایید، جلوی خونه امد دستگیرش میکنه. سعی کنید اول بره خونه امد. یه وقت خبر تو بزنم به سرت نزنه. خوش اومدید. رسم کنسرتی که در ایران داشتید بله، تو هم با موفقیت بود. فکر نمی‌کردم با اون گرمی ازم استقبال کنم. خبر تازه نداره که ما بگی؟ چرا؟ میخوام صحنه رو ترک کنم. اصلا دلیل خاصی نداره. میشه واضح تر بفرمایید؟ ازدواج کردم. با کی؟ آدم استاسیوناسیه؟ ممکن اسمشو بگی؟ کمال یکتا. حالا دیگه اجازه بدید بریم. ببخشید شما در حدود 1 سال پیش به جرم قاچاق هروئین تحت تعقیب بودید؟ تهمت دارم جون دلم. خب از اینجور آدمای عوضی زیادن دیگه. خودتون که دستتون تو کاره. واردی کی به کیه؟ سلام محمود جون. زحمت کشیدید. قربون کمالت. ببین طلا، محمودم برات گل قرمز آورده. خوش اومدید. به خوشی شما. شما میدونستین که کمال تهرانی نه؟ همین آخر. ولی به من نگفت. لابد مصلحت ندونسته بگه این خیلی کله داره. برید. کارا چطوره محمود؟ چی رو برم؟ باریکلا. اول منظر خانم ایمیل میریم مگه نه؟ هنوز همون خونه میشید. مشهور که شدم یه خونه قشنگ خریدم. مادر زن جونم چی؟ خوبه. از وضع اطلاع داره؟ خیلی ناراحت شد. ناراحتی که نداره. یه دفعه دیگه خواستگاری میکنم اما دفعه در نیاره. اگه دفعه در آورد لابد منو میدونستیم. آرا شناسم همون میدم به محمود ها تا کارای محضریشو راستری زنم. باشه محمود؟ باشه. پلیس. چی میخوانی دارم؟ من نمیدونم. پیاده شد. بیا اینو بگیر. بفرمایید پایین. آگاهی باید تشریف بیارید. برای کی؟ حکم توقیف شما رو تو دارید. که گفتی همه چی حل شده. وکیلمون اینطوری گفت. بفرمایید. کمال نمیذارم ببرم. نگران نباش عزیزم. حتما یه اشتباهی شده. آره محمود تو امیلو ببر خونه. یلا. من از تو جدا نمیشم. سرد باشید خانم امیر. اوران وکیل خبر کن بگو زود خودشو برسونه آگاهی. حالا میرم بهش خبر میدم. برمیگردی نه؟ آره جونم. شما فکر میکنی من کی برمیگردم؟ به خاطر جرمی که مرتکب شدید شاید 10 سال دیگه. برای جرمی که مرتکب نشدم. دوستانت گزارش دادن که تو هروئین وارد کردی.
دایی رو. آیا حقیقت داره که شما با کمالی ازدواج کردید؟ بله. میدونید که اون قاچاقچی هروئین بوده؟ میدونم که قاچاقچی نبوده. آیا این ازدواج به شهرت شما لطمه نمیزنه؟ شهرت مطلقا برام مهم نیست. لابد جشن عروسیتون رو تو زندان برگزار می‌کنید. هر جا میخواد باشه اصلا برای من مهم نیست. شماها هم برای من مهم نیستین. اونو دوست دارم و به خاطرش صحنه رو ترک میکنم. اینو بنویسید. آقایان بس دیگه خواهش می‌کنم برید. چرا تعریف که نکردم؟ منو ببخش که طرف تو درد سر انداختم. دوست دارم. هیچی برام مهم نیست. فقط دوست. تو از کجا فهمیدی من اینجا هستم؟ گفته بودی وقتی کشتی گرفتار طوفان میشه به بندر پناه میبری. جایی رفته بودی؟ من میخوام باید حرف بزنم. حکم تیرش در اومده. نه ناراحت نشو. من با وکیلش صحبت کردم. اگه تسلیم بشه بیشتر از 6-7 ماه. مگه نگفته بودی اون جرمی نکرده؟ پس چرا حکم تیرش در اومده؟ اون مسئله مهمی نبود ولی نباید به پلیس شلیک میکرد. اون اسلحه رو از کجا آورد؟ اون که اسلحه نداشت. اون بدون اسلحه راه نمیره. نه نداشت. من میدونم که نداشت. به من قول داده بود. این حرفا رو بذار کنار. الان زندگی اون در خطره. تو میدونی کجا قایم شده؟ نه نمیدونم. مگه پیش اون نبودی؟ نه. اگه بدونم کجا قایم شده لوش میدم. چون دوستش دارم لوش میدم. دو راه بیشتر نداره. یا تسلیم میشه با 6 ماه زندونی میکشه یا با پلیس در میفته تا کشته بشه. جواد راننده اون کامیون جرمو گردن گرفته. چون قبلا حکم توقیف کمال در اومده بود میخواستن بازداشتش کنن. اگه به پلیس شلیک نکرده بود در اولین محاکمه آزاد میشد. شاید بعد از 10-15 روز. ولی حالا مرگش حتمیه. اسلحه داره. اون تسلیم نمیشه. اگر هم جوشو بدونیم چه فایده؟ حکم تیرش که در اومده. حق مطلب. ولی اگه من جایی تو بودم اول میرفتم اسلحه‌شو میگرفتم بعد اونو تحویل پلیس میدادم. 6 ماه زندونی که چیزی نیست. اولش از مرگ نجاتش میدادم. ببین بلکه این وقت تلفن کنه و بخواد ببینه. اگه دوستش داری اسلحه‌شو ازش بگیر. گناه داره. اون از مرگ نجات بده. 6 ماه بعد میاد بیرون. دوستش داری میگی؟ تو رو خوب میفهمی. کمکش کن. من از محمود خوشم نمیاد ولی راست میگه. فقط تو میتونی کمال نجات بدی. آخه چطوری اونو لو بدم؟ چطوری با دستای خودم اونو تحویل پلیس بدم؟ تو چه میخوای دخترم؟
رأی نهایی دادگاه به استناد کیفرخواست دادسرای شهرستان اتهامات عنوان شده علیه آقای کمان یکتا صحیح تشخیص و مستنداً به مواد 403 و 62 قانون مجازات عمومی ترکیه در مورد قاچاقچیان مواد مخدر و تیراندازی به مأمورین این انجام وظیفه شما را به 15 سال زندان محکوم می‌نماید. ممکن نیست. عزیزم این خواست خدا. منتظرت میمونم 1000 سالم باشه، منتظرت میمونم. حالا ببخش دل منو ببخش. این کار شما دور از انسانیت. برید کنار، برید راحتش بزنید. برید کنار. نتونستم بهش بگم که من لوش دادم. اتفاقا نفهمید. اگه بفهمه ممکنه ازت برنجه. ولی من گناهی ندارم. به خاطر خودش گفتن که کشته میشه. چه میشه؟ شما کمال یکتا رو دادید؟ برید گمشین، برید پی کارش کنید. باشه. نه تو اینجا منتظر باش، خودم باش صحبت میکنم. باشه. چرا این کارو کردی؟ تو که نزدیکترین دوست اون بودی، بیشتر از همه به تو اطمینان داشت. منظورت چی بود؟ هر دوی ما رو نابود کردی. آره موفق شدی، ولی چی عایدت شد جز اینکه کمال 15 سال زندانی شد؟ من بچه اونو تو شکمم دارم. من بدبخت شدم. آخه چی گیرت اومد؟ بگو چرا این کارو کردی؟ چرا؟ دوتون متنفر همه چی داشت، قیافه، قدرت. دم خوشگل بودی. از همون شب اول تصمیم اون شدی. من کی بودم؟ نزدیکترین دوست کمال، مثل یه سگ وفادار. حالا همه سگ من میشن و من صاحب همه چی. حتی تو هم مادمون میشه. تو از یه سگ چستی هم کمتری. تو حیوانی، حتی از حیوانم کمتری. حیوان تو چقدره؟ 100,000؟ 200,000؟ اینا پولای کماله بدبخت. اینا پولای کماله. مال منه. همش مال منه. تو هم مال منه. یه برکن شو. برکنار. اگه دست بزنی میکشمت. همه چی رو به کمال میگم. همه چی رو. باور نمی کنی؟ ببین. غیر ممکنه. آدم هست. اگه بخواد اون حروم زده رو به تو بچسبونه باور نکن. امکان نداره. جریان حجت قبلا فهمیده بودم، منتها نخواستم برات بنویسم. نخواستم تو قربت ناراحت بشی. به همین دلیلم برات نامه کمی نوشتم. امکان نداره. مگه اون شب نیومد پیشت؟ وقتی فهمیدم تو رو گرفتن رفتم آگاهی پرسیدم. گفتن اون تو رو لو داده. اگه تو روزنامه چاپ نمیشد بازم نمیگفتن. جایی که قایم شده بودی مگه غیر از اون کسی یعنی اینقدر من عوضی رفتم؟ نه امکان نداره. اینا شیطون رو درس میدن. بی خود نبود که از زنا نفرت داشتی. حالا فقط از اون نفرت دارم. بالاخره یه روز از اینجا میام بیرون. اگه دستم بهش برسه بلایی به سرش میارم که از زنده بودنش پشیمون بشه. نمیخواد شما رو ببینه. اگه تو به فکر خودت نیستی اولا به فکر اون بچه‌ای که تو شکمت روش. اونایی که دوست دارن فکر کن. تو یک هنرمندی. من دیگه نمیتونم روی سر. چرا باید بری؟ زمان همه چیزو حل میکنه. در مورد مسئله کمالا خودت گناهکار ندونی. آدم یه عمر که نمیتونه فراری باشه. اگه جرمی مرتکب شده باشه باید جزاشو بدونه. اون جرمی نداره، بهش تهمت زدن. خدا جای حق نشسته، خودش عادله. بهتره
کارتو ادامه بدی چون گریه تو دردی رو دوا نمیکنه. اگه تو نبودی نمیدونستم چه کار کنم. باشه سعی میکنم. Dertli çal kemancı, her aşkta hüsran buldu gönlüm, bilmem bu kaçıncı. Halime bak, dertli çal kemancı, başımın tacı gitme, bu gece sen de kal, benim halim çok acı. Halime bak, dertli çal kemancı, başımın tacı gitme, bu gece sen de kal, benim halim çok acı. Değiştim kemancı, neden efkarlı çalmıyorsun? Benim dünyam yıkılmış, sen neden acıyorsun? Gözümden kaçmıyor, benden hep bir şey saklıyorsun. Yeter artık derken kemancı, neden ağlıyorsun? Halime bak, dertli çal kemancı, başımın tacı gitme, bu gece sen de kal, benim halim çok acı. ببخشید با چه کار دارید؟ بارا کناری فوزولیا به تو نیومده. کارجونه باشه باشه خیالت راحت باشه. یا الله. کمال چیه؟ فکر کردی تا آخر عمر تو زندون میمونم؟ نه کمال جرفه. از دیدنت خوشحالم. میدونی هیچ انتظار تو نداشتم. یهو دیدم جنوب سبز شدی. تو اینو گذاشتی اینجا؟ آره من گذاشتم برای اینکه پس فطرت یا شیارمون نداره. کار میکنه؟ آره تو کاباره حجت اونجا حرومزاده هم افساده شده، همه کارا رو به من واگذار میکنه. تو تازه از زندون آزاد شدی، یک عمر زجر کشیدی، اون نباید یک مرتبه ببینی، اونم باید زجر بکشه. اون بچه حرومزاده‌شم میدوزدم میارم قایم میکنم که بیاد رو دست و پامون جفته. Senden sonra hiç sevmedim, sen ağlamadın. Senin gibi bir sevgili hiç göremedim. Bir sen vardın aşkı bilen bunca sevgiden. Belki bir gün döner misin, seni beklersem. Sevgi dolu aşkına gel, bitsin acı günler. Mutlu günler, güzel günler, bak ikimizi bekler. Sevgi dolu aşkına gel, bitsin acı günler. Mutlu günler, güzel günler, bak ikimizi bekler. Sensiz geçen akşamlarda seni beklerken, senden gelen kederlere keder eklerken, sevmek istediğim zaman seveyim der.
giderken bir de baktım bu aşkların hepsi bana sevgi dolu aşkına gel bitsin acı günler mutlu günler güzel günler bak ikimizi bekler sevgi dolu aşkına gel bitsin bu acı günler mutlu günler güzel günler bak ikimizi bekler. چی شده؟ کمالو دیدم توی سالن بود. غیر ممکنه اون تو زندانه. میگم دیدمش خودش بود باید حتما پیداش کنم. اون فکر میکنم بلایی که به سرش اومده از طرف توه. امکان داره بخواد ازت انتقام بگیره. به نظر من اولین کاری که تو باید بکنی اینه که پسرت ورداری بری اروپا. ولی من تا تمام حقایق براش نگم از اینجا تکون نمیخورم. هر اتفاقی که افتاده من براش تعریف میکنم. تو زودتر برو به فکر پسرت باش. برو مطلع شو. بفرمایید خواهش میکنم. برید کنار برید کنار. نامه رو گذاشتی؟ آره گذاشتم. اجازه میدی فردا ترتیب مسافرت تو بدم؟ آخه کاباره چی میشه؟ یه کاریش میکنم ناراحتمون نباش. بذار تا فردا فکر کنم. باشه. حجت خانه برسون منزلشون بعد برو خونه. شبت بخیر. شب بخیر. یه نفر رفته تو خونه؟ محمد دزدیدن. یه 5 دقیقه پیش 3 نفر اومدن تو خونه تو تاریکی نتونستم اونا رو ببینم. چی نوشته؟ کمال پسرمو دزدید. کمال محمد دزدیده. من به چی گفتم؟ بهتره زودتر به پلیس خبر بدیم. نه ببین ممکنه جون هر دوشون به خطر بیفته. ما باید کاری بکنیم که کمال بفهمه محمد پسر خودشه. فکر نمی‌کنم به بچه صدمه‌ای بزنه. اون هدفش زجر دادن توه. من به زجر عادت کردم. اونا سالم باشن کافیه. چاره‌ای نداریم جز این که منتظر باشیم. شمارت تو راهنمای تلفن هست. حتما بهت زنگ میزنه. 5 دقیقه قبل از اینکه ما بیاییم محمد رو بردن. پاسو یکی میده از بگیر. اگه تلفن زد بیدارت میکنم. من جواب میدم. یه لحظه گوشی. از تلویزیون میگن امشب پخش مستقیم داری. با این حالت که نمیتونی بری.
شب بخیر. من امل ساین هستم. بله زود میام، نگران نباشید. با این حالت نمیتونی بخونی. پخش مستقیم کنسرت نیمه شب شروع میکنیم. ببندون تلویزیونو. حرفی ندارم ولی حوصله‌ات سر میره. ما خانم امل ساین. منو ببخش کمال. میدونم حتی از دیدن تصویرش چندشت میشه. من در این لحظه به عنوان یک مادر با شما صحبت میکنم. امشب پسر من محمد رو دزدیدن و من میخوام با کسی که پسر منو دزدیده حرف بزنم. دست نزن. منظورم تو هستی کمال. محمد پسر هر دوی ماست. به تمام مقدسات عالم قسم میخورم اون پسر توی. باور کن. حقیقت اون نیست که به تو گفتم. تو که منو بهتر از خودم میشناسی. من به جز تو کسی رو دوست نداشتم و نخواهم داشت. محمد پسر توی کمال، پسر تو. اون پسر توی کمال، پسر تو. متاسفانه خانم امل ساین دچار ناراحتی شدم. برنامه رو با صدای خواننده دیگه ادامه میدیم. اینا نقشه های حجته. یه وقت باورت نشه. بچه کجاست؟ تو خونه‌ای که قبلا انبارمون بود. میخوان باهات بازی کنن. بچه نشو. کلید ماشین بده. کجا میخوای بریم؟ پیش حجت. اینا پیشت باشه. کوچه سنبول شماره 37 فوری ماشین بفرستید. تو موفق شدی دخترم. گریه نکن، موفق شدی. میام بهت سر میزنم. نگران نباش، سعی خودمو میکنم. خداحافظ. تو فرصت نداری کاری انجام بدی. یک کینه احمقانه چشمای تو رو کور کرده. اون از بس گریه کرده دیگه اشکی تو چشماش نمونده. اون منو لو داد نه؟ بله، کار امل بود. اما گول خورده بود. بهش گفته بودن اگه تسلیمش کنی با 6 ماه زندان همه چیز تموم میشه. کی گفته بود؟ دوست وفادارت محبوب. میگی حجت؟ گفته بود که حکم تیرت در اومده. گفته بود هر جا ببیننت جا به جا میکشنت. امل به خاطر اینکه تو رو نجات بده تو رو دادن. زنی که پسر تو از جونش هم بیشتر دوست داره چطور ممکنه خودت تو رو راهی زندان بکنه؟ اون بچه مال من نیست. پس مال کیه؟ اون مال شما دوتاست. تو لیاقتشو نداری. گوش کن. اگه از من بپرسی که امر دوست داشتم من میگم بله. اما همونطور که پدر دخترشو دوست داره اون همیشه تو رو دوست داشته با تمام وجودش تا اونجایی که قدرت داشته حتی تا دم مرگ. برات متاسفم آدمی مثل تو لایق عشق او نیست. تو دوست و دشمن نمیشناسی. یالا را بیافت. امل منتظر توه. اگه باور نمی‌کنی بگیر صحبت کن. محمد مادر جون اینا منو دزدیدن. میدونم عزیزم، میدونم. بلایی که سرت نیاوردن ها؟ نه حالم خوبه. دلم برات. منم همینطور. قصه نخور، خودم میام نجاتت میدم. بسی دیگه. اگه میخوای پسرت زنده بمونه باید به کمال بگی که مترس حجت. نمیتونم. باید بگی که اون بچه مال حجته. نه نمیتونم. باید بگی برای اینکه میخواستی از دستش نجات پیدا کنی اونو لو دادی. تو منو گول زدی. اگه جون پسرتو دوست داری هر چی میگم باید قبول نه کنی. نمیتونم. کمال داره میاد. اگه گفته های منو تکرار نکنی هر دوی شما رو میکشم.
تعارفم نمی کنی بیام تو. من معذرت میخوام که ناراحتت کردم. دلم میخواد برای یه دفعه دیگه حقیقت رو از دهن خودت بشنوم. حقیقت رو نمیدونم. تو خوب میدونی. حقیقت رو بهم بگو. تو رو هرگز دوست نداشتم. تو رو من لو دادم. من بهت خیانت کردم. عزیزم راست میگی. من میمیرم. زخمی کردم. پسرمونو میکشه. نه ترس، من زودتر از اون به اونجا میرسم. تو گریه نکن عزیزم. خیالت راحت بشه. اون با من میرم به پلیس. بچه کجاست؟ اون بالاست. این بچه کجاست؟ خوابیده. کجا فهمیدی من باباتم؟ عکسای تو رو مامانم به هم نشون داده. میگفت که برمیگرد، اما من باورم نمیشد. تو برگشتی؟ آره پسرم برگشت. من برگشتم پسرم. بابا جون منو دزدیدن بابا. من دلم برای مامانم خیلی تنگ شده. نجاتم بده. باشه الان پسرم بیا. دیگه نمیری و ما رو تنها نمیذاری مگه نه؟ نه نمیرم پسرم. تنهات نمیذارم. بریم مادرت منتظرته. داره از غصه دق میکنه. بیا. داری بچه رو کجا میبری؟ به تو مربوط نیست. بکشون ور. بچه تکون نخور. تا محمود دستور نده این بچه از اینجا بیرون نمیره. پس باید محمود خان دستور بدن. چشم. بابا محمود جونم بریم بابا. ساکت باش قرمش برم. یه احمق دیگه مثل این اون پایین داریم. بیا ساکت باش. صدا در نیم. اون یکی رو که ناکار کردیم. حالا باید حساب اینم برسیم که بتونیم از اینجا بزنیم به چون. اگه بخوام اون بچه رو ببرم تو نمیذاری نه؟ خب این دستور محمود خانه. که این دستور محمود خانه. صحیح. محمود محمد بیا پسرم بیا. خوشت اومد پسرم؟ جونمی به این بابا. کی؟ بیا قرونم زادت برم. اصلاحاتو غلاف کن و برگرد. خجالت نمیکشی تو صورت من نگاه میکنی؟ دست و پاتو میبوسم. به جوونیم برم کن. مگه تو به جوونی من رحم کردی؟ تو به هیچ کدوم از ما رحم نکردی. منو ببخش. سگ در خونت میشه. قربون معرفت سگ. تو از سگم کمتری. تمام. خواهش میکنم این کارو نکن. تو رو خدا نخواه که خون منو بریزی. من زن دارم، بچه دارم. به اونا فکر کن.
اگه من کشی اونا بیچاره میشن. تو خدا منو نکش. بابا جونم نکششون هم انسانی. اشتباه میکنی پسرم، اون انسان نیست. اما خب حالا که پسرم میخواد کاریت ندارم. گوش کن محمود، دیگه نمیخوام جلوی چشم سبز بشی. قسم میخورم که دیگه شما رو نبینم. بیا حسین. بابا جون، بابا. نگفتم انسان نیست. بابا جونم. حیف که فشنگ ندارم. خوبه که نگیرمت. کماله فدای این پسر. Hıçkır sevindim döndün yeniden diye. Hıçkır sevindim döndün yeniden diye. Sen olmadan da taptım inan sana delice. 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 O acı hatıralar zamanlara gömülsün. Yeniden başlayalım yaşamak diye diye. O acı hatıralar zamanlara gömülsün. Yeniden başlayalım yaşamak diye diye. متشکرم. خیلی متشکرم.
شما یه خواهشی بکنم. خواهش این مرتبه برای دلم بخونم، برای شوهرم، برای کسی که از هر چیز و هر کس تو دنیا بیشتر دوستش دارم. تو مرد خونه من، تو مرد خونه من، بذار تو باشی ساقی منم که نیست خونم، برای گریه من پناهی باشه شونم، بذار که دستش کن من دست تو ببوسم، اگر باشه عاشق تو عزیزم.